بفرمایید. به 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 کال آف دیوتی موبایل. برم سراغ کال آف دیوتی موبایل. الان این اکانتی که میبینید کاملا اکانت خودمه و اصلا نخریدم و قسمت اول رو میخوایم بریم یه دست موزی بدیم. اینم چی کار میکنم. فکر نکنم چی دارم اصلا میگم. فکر کنم حالا خوب نباشه. بذار من اینو بگیرم اول. بچه یه موتور خریدم. نگاه حالا میکنید موتور درجه 1 ها. از اون موتور خوبه. بذار ببینم الان ما باید چکار کنیم. چقدر گوشی خیلی وضعش خراب داشته. وایسا ببینم. بذار من یکم استری بیارم. یه لحظه گفتم این امامیه. جون علی منو نکش. این یکی وایسا اونجا اومده. اونجا کم کرده بیشون. بچه من قبلا یه دست رفته بودم که همه یکی یه متیک یکی یه لجند تو دستش لول 100 و اینا بودم. هنوز مونده چجوری مثل اونا بگیم. همه گردونا فول بودن. من هنوز 117 متیکو ندارم. من الان 377 ازشون جور کردم. دلم میخواد به دستش بیارم. خیلی گونه خفایی. 117 متیک لافو اگه بشه به دستش بیاره خیلی خوب میشد. خفن اصلا یه چیز نامصب. الان من نشونتونم میدم. بذار من دست رو ببرم. فینیشن پدر سوخته رو بگیرم. خدا خیلی حال داد. من چرا همه رو میبینم فکر میکنم انمیه. خیلی بد. خب بابا یعنی من پینگم آشغال نابود. چی بگم. به درد نخورترین پینگ کره زمین رو من دارم. اونم از این. الان من 117 متیکر نشونتون میدم.
کمر بابو بچه بذار من اکانتم چیزمو نشون بدم. 117 متیکه. حاضرم جونمو بدم به خاطر این. خیلی خفن این کنه. و بچه بیاید یه نفر این اکانت اینو ببین. 27 متیک داره. خدای اکانت اینو 265 تا لژند. واقعی همشون اینا هیچ کدوم فیک نیست. نگاه کنید. خوش به حال این. فقط میگه خوام بگم خوش به حال این. 21 هم اسکین لژند داره. چی از این بهتر. دوباره میخوام گانا رو نشونتون بدم. بذارید نگاه کنید. هی کاش من دلم فقط این گانا میخواد. خیلی خفنه. لازم نگاش کنید. یه لژند هم داشته باشم و این زیلاتو داره. خفن ترین دیرکیوه لژند اسنایپر لژند. بسه ببینم زیلاتش کجاست. وایس زیلات. اینم از اسنایپر بچه ها. از نظر من این بهترین چیز کلاس همین گرناتی. بچه ها یه دست دیگه هم مولتی میریم. اینم چی میشه. یکم مریضی های خیلی. ولی من موندم چرا همه میان اسکین جدید هست. همه اینو داره. بایست من بذاریم اسنایپر میارم. داداشم خیلی پینگ داریم. بچه آهنگای فانکی هم هست. اونا رو واسهتون میذارم. بابا نزن دیگه پدرت. نگاه همین اومد گفت یه ماچ بده قربونه این چشات برم. چی بگم؟ چی دلت بخواد چی بگم؟ نگاه واقعا آیری کار بین نهایت داری. جون علی چه صدایی داشت. بچه خلاصی من هستم. کانال منو دیوار نکنید. دیگه چرا صبحانه نمی‌کنی؟ کانال منو دیوار نکنید. مارتی واسه خودش میگه راستم میگه و کاملش اصلا دنبال نکنید. بذار من 47 رو بکشم. بذار جون علی درست این از این جون علی نزد. من 117 بکشم دیگه. اینا پوق ما رو در آورده. یعنی اکتیویژن کال آف دیگه واقعا رد این اسکینه. یعنی چی اینقدر خفن؟ من دیگه موندم چرا اینقدر اسکیناش مسخره شدن. زیادشون مسخره مثلا
مثلا چی واقعا بابا پینگ خیلی بد. جونالی من نزنی نزن خدا میبینی من میزن بفرد چی از این بفرد بگیر بایسته بابا یعنی خیلی مست بچه فکر کنم بعضی رو تو گوست یخی رو داشته باشه خیلی خفنه اصلا لعنتی گوست خودت خیلی خفن معلومه که بفهم یعنی عالی ساده باخت چی بود از نظر من این اسکین من خیلی قشنگه از نظر کی؟ از نظر تو این؟ از نظر من قشنگه وایسا بچه یه دستم آلکادراس ببینم هست بذار بریم اگه بود واسه تون میره ماده چه یه دستم آلکادراس بریم و ویدیو دیگه تموم بشه ویدیو بعدی هم میذاره چی؟ مدرسه من هم ویدیو طولانی میذارم هم کوتاه فقط تو میذاری؟ سلامتی چطوری؟ کافه شو یه لحظاتی چی میگه؟ هزار سس جزیره هزار جزیره سسش فلفل بچه منظورم این اسکین خیلی خفن اصلا سلام چیزیه من صدا رو آف کنم بچه ها پوست تخمون غم بخورید مارتین لطفا دیگه نیشتو میبندی آقا داره بندری میرخصه جونه اینو نگاه خدا کنه بالای 10 تا کم میخوام با این اسکینه سمت چپ چپیه رو میبینی بچه یه ساکت شو بالاخره اومدیم کالاف گذاشتیم ولی خدا کنه بتونم بالای 10 تا که تو آلکادراس رو بگیم ولی واقعا متاسفم ولی با این پینک فکر نکنم پینک ها بچه نگران نباشیم از دوست داره پینک استایل ساما باشه دارت اینجور نایلی یه ذره خفه شد بذار من این بگیرم خیلی بده بذار من بخوام فینیشری پدرس کنم بچه یه بایست من تمام دورشم میکنم که نخوش وای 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 جون علی نزد یعنی بچه ها زردی تخممون رو دوست دارید پینگه خوب یعنی بچه بایستید من یه ویدیو خاموش کنم من که گوشی دوست در اومد من بهتر شد قطع کردن من بهتر شد اول
خیلی بهتر شد بچه. الان واسه من خیلی بدتر شد. خوبه بذار ببینیم انفور داره. همین انفور رو بده بابا. مربا بده بابا. اینم ریزامت بده بابا. مربا بده آرتی جون علی ساکت بده شد. بابا. جون من ساکت شد. چقدر من اسم این ادیم میارم بچه نگاه. چه از این بدتر. بذارید بچه آمریکا اینم داره خاموش حمله کنم. میکنه بهم. یه لحظه اون نیشه تو ببن آرتی. خود نیشه تو ببر. این اصلا ویدیو منه. خفش خدا آرتی به خدا میزنم. پس چرا علی وقتی کبابش آزی میکرد میومد مازه میشد؟ ها؟ بچه ها یه ثانیه فیلمو قطع کنی چون داره یه بده. 117 که داره بیشی. اینجا چه خبر شد؟ دق دق ای بق بق خدا. بچه ها یکم اینجا خشونت آرتین آورده. خشونت خیلی زیاد شده. این دوره هیچ کس حوصله هیچ کس نداره. هیچ کس هم امو منو نزنی امو به خدا گیرم امو به خدا بازی بلد نبودم امو ولی کشتم امو ببین این میگم بازی بذارید نزن بابا نزن پدر سوخته بابا نزن خیلی بازی عالیه. بله من فکر کردم 10 تا کیلم بگیرم. این شمشیره رو داره. هی کاش من 117 منتیکو بگیرم. احتمالا همتون گرفتید. تاریخش هم بره دیگه. تاریخ تموم بشه دیگه 21 دیه. بچه از نظر من این اودر خیلی گان خوبیه. خیلی این گان خوبیه. درسته دیر میزنه ولی دمیجش با 4 تا تیف فکر کنم یه نفر رو بکش. فکر کنم ها. وای خدای چی بگم بذار من اینو بکشم. نمیر آدمم داره
اینو بر ببخشید فکر کنم اینجوری دیگه خدا اینجوری دیگه فکر کنم بازی بهتر بشه. اسم من پدر سوختر بزنم. خدای عادل خیلی خفنه. ببینید چی کار کردن. تیگانه پامپدو داره 117 داره. بی تربیته بیشور. بابا بزن دیگه پدر سوختر بزن هزار از صد بازی 1000 از 100 دمت گرم جونم. منو خوب کن. بذار من اینو بردارم اینو بزنم. بذار ای بابا بزاد نمیدونم ما یکی بگیر با تو رو میکشه. خب بعد همش من کلاس پمپده. ای بابا یادم نبود. چیزو زدم لب نمیاد چیز کنم. بوده خیلی گل خوبیش نمیاد. خب بذار من برم اینجا. کی میاد بکشمش. بذار بریم میبر. بذار بردیم خدای شکر. از بین 10 تا چیز 10 اسکور بود. بچه تا ویدیوی بعدی. بای بای.